زادروزت مبارک، زادروزت مبارک. салом و صد پیام از ما شما را، نبینید آفت و درد و بلا را. صدای رودکی از عرش بالاست، پیام رودکی ره توشه ماست. چو از ما روحی سینا شاد گردد، همه از درد و رنج آزاد گردد. السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. اینک باز یک شام زیبا، یک لحظه خوش و خاطرمان برایتان بخیر و شادی باشد. در آغاز برنامه کل آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن می‌گیرند، صمیمانه و صدقاً تبریک و مبارکباد می‌گوییم. تمنا می‌کنیم با قلب سرشار، شما را باد عمر خوش مددگار. با چنین بیت حسن آغاز می‌بخشیم. چه خوش است که در این شام زیبا مادری عزیز و ارجمند، مشفق و غمخوار فرزندان، شادمان و ماهیره جشن زادروزی دارند. مادر جان عزیز، شادمان و ماهیره شما را با بهار 50 سالگی عمرتان صمیمانه و صدقاً تبریک و تهنیت میگویند پسرتان نسیم جان و اهل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران، اهل خانواده صمیمانه و صدقاً تبریک گفته برایتان سلامتی، عمر درازی به خزان، طالع بلند زندگی، خوشی و سعادتی روزگار را آرزو نموده چنین میگویند. مادر جان عزیز و ارجمند، این سنه فرح بخش جشن زادروزی مبارک باشد. صدای یک پرواز، فرود یک فرشته، آغاز یک معراج و شروع یک زندگی این روز تولد است. پس مادر جان عزیزم، مولودت مبارک باد. لبان دوی ما پرخنده باشد، گلی رویت مهی تابنده باشد. برای زحمت بر ما کشیده، به پایت سر نهم ارزنده باشد. زادروز مبارک باشد مادر جان عزیز و ارجمند. فروغ دیدگانت کم نگردد، غمی بر شادی تو زم نگردد. نهال عمر خود دلشاد بینی، نهال آرزوهایت خم نگردد. مادر جان عزیز و ارجمند، مشفق و غمخوار فرزندان، دعاگوی آنم که صدومین بهار عمرتان را جشن بگیریم، زیرا امروز بهترین روز است، چون خداوند بهترین فرشته اش را آفرید تا همیشه مادر مهربان و زیبای ما باشند. زیباترین فرشته آسمان من، خداوند شما را آفرید تا مادر غمخوری ما، دلسوز و دعاگوی ما باشد. ما افتخار میکنیم که چنین مادر، چنین فرشته داریم. مادری که هرچی برایشان وصف و ستایش بکنیم کلمه یاریمان نمی کند. زادروز مبارک باشد مادر جان مهربان. گلی زیبنده ایام زادروز، مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم در دو غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. زادروز مبارک باشد. اینک یک ترانه دلنشین همچون تحفه زادروزی از نام نسیم جان تقدیمتان می‌گردد، پذیرا باشد. گلی سه برگه پایندازی پایت، همه خوشی های دنیا برایت. بخواهم بر تو عمری سعدیانه، بخواهم جان و دل را شادیانه. مادر جان عزیز، شادمان و ماهیره شما را با بهار 50 سالگی عمرتان صمیمانه و صدقاً باز هم تبریک و تهنیت میگویند پسرتان نسیم جان، پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران، خاصه اهل عائله تبریک گفته برایتان قبل از همه عمری درازی به خزان، طالع بلند و خوشبختی جاودانه را تمنا دارند. بگذار همیشه زیبای و کشاده چهره و در اهل خانواده گل سری ثبات بماند. از درگاه آفریدگار طلب می نماییم که همیشه شما را سعادتمند و نیرومند و طالع بلند و فرحمند در پناهش نگاه دارد. زادروز برایتان مبارک باشد.
دل و جانم فدای نام مادر. دل فیروز باد ایام مادر. چو دید آزار رنجوری فرزند، شکر تلخی کند در کام مادر. زاد روز مبارک باشد، نهال قامتت پربار گردد. تو را عمری نکو هم یار گردد. در این دنیا بیزی 100 سال دیگر، که دنیا از پیت گلزار گردد. زاد روز مبارک باشد و میگویند مادر جان، شما گلی شکفته روید، همه گل فشان بماند. شما بهاری به خزانید، همه به خزان بماند. همه دم کنیم دعایتان، که چونین زیبا بماند. زاد روز مبارک باشد. مادر جان عزیز، مه و آسمان باشد رهنماتان، زمین و آسمان گویم ثناتان. همیشه گل بریزد زیر پاتان، کلید عمر باشد در کشاتان. زاد روز مبارک باشد. همیشه شادمان و خوشنوا باشد. برای فرزندان آب و هوا باشد. بخواهیم سربلندی بین پیوندان، به عمر 100 به ما همچون دوا باشد. زاد روز اینک مبارک باشد. اینک باز هم 2 ترانه دلنشین همچون تحفه زادروزی و برای خوش و خاطرمان گذشتن این شام زادروزی تقدیمتان می‌گردد. پذیرا باشد. خوش روی تره از تو، خوشبوی تره از تو، دلجوی تره از تو، در دنیا ندیدم من. ای مادری جان مادر، دلسوز تره از تو، غمخوار تره از تو، مونیس تره از تو، در دنیا ندیدم من. ای مادری جان مادر، جان مادری جان مادر. اگر کودک ماند به تنهایی، یک لحظه اگر کودک ماند به تنهایی، میگیرید و مینالد ای مادر تو کی آیی، میگیرید و مینالد ای مادر تو کی آیی. در پای جگر بندد خار خلد ناگاه، در پای جگر بندد خار خلد ناگاه. غمهای جهان گویا بارد به سرد آنگاه، غمهای جهان گویای بارد به سرد آنگاه. ای مادری جان مادر، جان مادری جان مادر. آمانی خورد سالی بینگر که تیفلانه، در آمانی خورد سالی بینگر که تیفلانه. دارم تلاش هر یک بگرفته ز دامانه، دارم تلاش هر یک
بگرفت از دامانم. اما بردنی پیری بر دست عصا گیری، اما بردنی پیری بر دست عصا گیری. دو چشم به سوی در کی آید خبر گیری، دو چشم به سوی در کی آید خبر گیری. خوش روی تره از تو، خوشبوی تره از تو، دلجوی تره از تو در دنیا ندیدم من. ای مادری جان مادر، دلسوز تره از تو، غمخوار تره از تو، مونیس تره از تو در دنیا ندیدم من. ای مادری جان مادر، جان مادری جان مادر. لخت جگرم شده است بیاناچه، هر چیز بگویی بکنم جاناچه، هر چیز بگویی بکنم جاناچه. از دست زمانه به مهر و وفا خون میچکد از دیده عثماناچه، خون میچکد از دیده عثماناچه. از دست زمانه به مهر و وفا خون میچکد از دیده عثماناچه، خون میچکد از دیده عثماناچه. زردالوی بچه در چی حاله یا چه، انگوری سیاهی گوشهی با میپده، شهد است دلم بران کشاله یا چه، شهد است دلم بران کشاله یا چه. سبزی باغی پدره این گونه به باغی که نیحاله یا چه، بر مردم میره گذر بگو نغزره بشکستنی شاخی پر اوباله یا چه، بشکستنی شاخی در اوباله یا چه.
فرزندی پدر میسوزد باور بکنه دایما غمناکم از دوریشان شام و سحر میسوزد از دوریشان شام و سحر میسوزد زردابی دلم زیر رنگ زردی پدرم خونابه شده از این هجری رویش جگرم غم دارم و دل شکسته و حیرانم در ملک غریبی یک کسی در بدرم در ملک غریبی یک کسی در بدرم ای وایا چند ای جانا چند ای وایا چند ای جانا چند. بینندگان عزیز، در خانه‌تان بزم و طرب و سر باشد، جانتان ز غم و درد و بلا دور باشد. آرزو و دعا و تمنای ما این است زادروز خجسته‌تان مبارک باشد. باری دیگر کل آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن می‌گیرند، صمیمانه و صدقاً تبریک و مبارکباد می‌گوییم. آرزومند آنیم که همیشه شادی و سرور در فضای خاندان شما هویدا باشد. بزرگ میگوید من در زندگی ثروت نمیخواهم، دعای خیر مادرم کفایه است. پس همیشه دست دعای مادر را بگیرید، مادران را احترام بکنید، به قدر و منزلت مادر برسید. به جایی که خود را ناراحت حس میکنید به آنجا نروید. از انسان‌هایی که یک مرتبه رد کرد از او دیگر کمک نپرسید. نفرانی که قلبتان را رنجانیدند ببخشید، اما به خودتان نزدیک نکنید. میدانید اشتباه در خود ما است. چگونه بودن انسان را خوب نمیشناسیم، عادت میکنیم، آخر چهره اصلی او را میبینیم، عاقبت علم آور به درد و غم گرفتار میشویم. پس هیچگاه غم و درد را احساس نکنید، همیشه شادی باشد. شما فقط یک بار زندگی میکنید، پس برای خودتان زندگی کنید و مهم نیست دیگران چی فکر میکنند. همیشه سلامت و پیروز و موفق و کامگار باشد. سعادت زندگی، خوشی و خوشروزگاری همسفر زندگی و عمر شیرین همسفر زندگیتان باشد. با همین تمنیات اینجا میرسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. با شما بودیم راوی برنامه من دلفریز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. خیر، خدا حافظ. زادروز زادروزت مبارک زادروز